مسئله را عروه داره که این نماز قدیر همون که به جماعت روایت داره، همون نماز عید اضحی و عید فطر، اون نمازه یا نه یه نماز غیر اون که 9 تا قنوت داره. عروه داره، عروه فرموده نه یه نماز دیگه است، همون نماز 9 تا قنوتی نیست. اما یه عده‌ای هم حاشیه کردن، تو ذهنم یکیشون مرحوم آقا عبدالهادی شیرازیه که از فقهای معروف بود، دیگران هم حاشیه کردن بعضی‌ها، و برداشت منم همینه چون تعبیر عید شده. وقتی یه مش قرائن هست که یکیش اینه زمان شیخ مفید رضوان الله علیه تو تاریخ داره در بغداد روز قدیر نماز عید میخوندن، وقت متبادره ازش همون نماز 9. یه مش قرائنه یکیش، برداشت منم همینه، ظاهرا اشکال نداره.